خواب از نگاه علمی، بعضی از نگاه خواب‌ها علمی از یعنی لحاظ چیه؟ علمی ما نمیدانیم حقیقتش چیه، اما بعضی خواب‌ها خیلی حقه. یعنی کفار خواب می‌بینن، مسلمان خواب می‌بینن. اینا خیلی خواب‌ها آدم مطالب آینده را در خواب می‌بینه، اما این چی اتفاق فلسفه این خودش یک علمی از چیزای چی است؟ از معماست. نگاه علم. از لحاظ علم جدید هیچ گونه حلی نداره برای این. از علم جدید اگر شما بیولوژی را بگید، روانشناسی را بگید که این چی بیانی داره، اینا نمیفهمن. هیچ گونه جوابی نداره. یک معماست برای اونا. مثلا یکی از وقایع خیلی مشهوره از لحاظ خواب برای شما میگم که مشهوره و معروفه و این را اگر بپرسید، مثلا ابراهام لینکن رئیس جمهور آمریکا بود در سال 1965. این شخص کشته شد، ترور شد. چند روز قبل از کشته شدنش خودش در دایریش نوشته، در خاطراتش نوشته، این مشهور و معروفه که من در خواب دیدم که میگوین رئیس جمهور ترور شده و بعد جسد خودم را دیدم که در داخل سالن اونجا افتاده و در فلان جایش سرش مثلا گلوله خورده و چند روز بعدش همین اتفاق افتاد که ابراهام لینکن ترور شد، در سرش گلوله خورد و او را از در یک سالن رفته بود اونجا برای دیدن یک تئاتر رفته بود، در اونجا از پشت سرش زدن با گلوله، بعد اینو بردن چون نمیشد اینو با کاخ سفید ببرن، بردنش در یک سالن خانه یک کسی، اون برای خیابان، اون طرف اون تئاتر. خب اینو اگر شما بپرسید که ابراهام لینکن چطور این را دید، درسته؟ اینو چطور دید؟ این خب در زندگی شخصی شما هم اتفاق شاید افتاده باشه. انسان وقایع مهمی که در زندگیش اتفاق میفته او را قبلا شاید در خواب ببینه و به صورت بسیار غیر مترقبه. اینو حالا از لحاظ روانشناسی، اصلا روانشناسی نمیدونین چیه، از لحاظ علم طب اصلا این خلاصه این روح انسان یک حقیقتیه که این روح انسان وقتی که انسان در خواب میره، اون طوری که در روایات آمده، از بدن جدا میشود، عالم بالا میرد، مطالبی را میبیند، اونجا مطالبی را میبیند و بعضی وقتا این مطالب به یادش میمانه. خب این از لحاظ علم جدید هیچ گونه چی نداره، توضیحی نداره که این معما را حل بکنه. اما از لحاظ اسلامی امینه که انسان روح دارد و این روح هنگام خوابیدن از بدن جدا می شود و این یک مطالب حقی را در عالم بالا مشاهده می کنه. بله.